تو گیر دادی به شهریار، فکر میکنی آدم بدی. بدتر از اون اینه که تو به من شک کردی. خب بگو چطوری میگفتم که اون بهم یه چک 500,000 تایی داده؟ برای چی داده؟ هیچ لطفی نکرده. حقوق 5 ماهمو پیش داده بهم. تو این چیزا رو برای خودت سخت کردی، وگرنه اون همینطوریه. میخواست برای نجات کارمند مریضش یه چک 8 میلیونی بده، ولی قبل از اینکه این امضا رو بکنه کارمند مرد. مشکل تو اینه که حقوق 100,000 تایی، ماشین 20 میلیونی و چک 500,000 تایی برات مهمه. برای اون این چیزا اهمیت نداره، چون جونش رو برای همه کارمنداش میده. دیگه لطفاً بخواب. لامپو خاموش کن.